دیگه هست، از تمام اینها فاصله بگیرن، اجتناب کنن و این ویژگی را در درون خود تقویت کنند و رضاهای دین و با تمرکز و اون چی که سعادت و خوشبختی آینده اونها را تأمین میکنند، اگر به این مسائل توجه کنند، این جوان خود را پیدا میکنند. امام کاظم علیه السلام میفرمایند که طوبی للمصلحین بین الناس اولئک هم المقربون یوم القیامه. خوشا به حال کسانی که به اصلاحگری در درون مردم میپردازند، جامعه را اصلاح میکنند. اینها کسانی هستند که در روز قیامت مقربان درگاه خداوند هستند. ببین ما یک اصلاحگری را در این دنیا انجام میدیم و یک فواید و ثمرات را در اون دنیا به دست میآوریم. در این دنیا اصلاحگری میکنیم، جامعه خود را اصلاح میکنیم، معاشره خود را میسازیم و یک فضای درست قابل تحمل و قابل زندگی و قابل پیشرفت را برای خود در اینجا به وجود بیاوریم که امنیت ما، آسایش خانواده ما، آسایش بستگان ما در اینجا تأمین می شود. خب این از فواید اصلاحگری در این دنیا است. با همین اصلاحگری که ما در این دنیا انجام میدهیم، از مقربان درگاه خدا در اون دنیا هم قرار میگیریم. پس بنابراین اون مسئله معروفی که میگوید با یک تیر دو نشان زده شد، با همین مسئله هست. لذا سفارش ائمه این است که هر کس به سهم خود، به نوبه خود، پیر در جای خود، محاسن سفید در جای خود، میانسال در جای خود، جوان در جای خود، روحانی در جای خود، عوام در جای خود، دانشمند و دانشگاهی در جای خود، هر کدام تلاش کنند که اصلاحگری در درون جامعه به وجود بیاید. مخصوصا این اصلاحگری زمان اهمیت پیدا می‌کند که ما از یک عقبه بسیار بسیار تاریکی به اینجا رسیدیم، از یک راه بسیار پرپرگاه و پرخوف و خطری در اینجا رسیدیم و فعلا هم سرنوشت جامعه ما، سرنوشت سیاسی ما، وضعیت عمومی ما در یک حالت بلا تکلیفی قرار دارد. همه اینها ایجاب می‌کند که ما باید یک جامعه سالم داشته باشیم. داشتن جامعه سالم در واقع لبیک گفتن به پیام ابا عبدالله حسین است. این که میگه یا نصارا ای کسانی که انتقام خون امام حسین را میخواهید بگیرید، اونایی که قاتل امام حسین بودن همه رفتن، شما از کی میخواهید انتقام بگیرید؟ مگر اون مسئله رجعتی که بعدها مطرح میشود. فعلا شما با عمل صالح، با کار درست، با برنامه‌ریزی درست، با پلان درست، آینده‌نگری درست می توانید جزء یار سارات حسین باشید، جزء کسانی باشید که انتقام خون حسین را گرفتن. خون ابا عبدالله حسین به خاطر این ریخته شد که جامعه سالم شود، اصلاحات در درون امت جدش به وجود بیایند، نهی از بدیها و تشریک و خوبیها به وجود بیاید. اگر ما اینها را در درون جامعه خود انجام دادیم، هم پیرو حسین هستیم، هم کسانی هستیم که راه و رسم حسین را زنده کردیم و هم از قاتلین حسین انتقام گرفتیم. اونا رو نگذاشتیم که به اون اهداف پلید و شومشان که به دنبال اون بودن به اون اهداف برسند. لذا هست که بسیار بسیار سفارش شده است، هم در رابطه با جوان، ویژگی‌های جوان، و هم در رابطه با اصلاحگری که هم وظیفه جوانان هست و هم وظیفه دیگران. پیامبر بزرگوار اسلام می‌فرمایند والذی نفسی بیده، اون کسی که حیات و مرگم در دست اون هست، منظورش خدا هست، لا یدخل الجنة الا رحیم، داخل جنت نمی شود مگر کسی که مهربان باشد. اینجا خب راوی دوباره می‌پرسد قالوا کلنا رحیم،
ما همه ما مهربان هستیم، آدمای خوب هستیم. پیامبر گفت قال لا، نه این کافی نیست، حتی ترحمت عامه، تا نسبت به عموم مردم، همه مردم مهربان نباشید. این به تنهایی نسبت به خود مهربان باشیم، نسبت به بچه و خانواده خود مهربان باشیم کفایت نمی‌کند. شما نسبت به همه مهربان باشید. مهربانی نسبت به همه تنها با نفس نیست، همکاری با دیگران هست، دستگیری از دیگران هست، استاد شدن در مقابل منکرات هست، احساس مسئولیت در جامعه هست و اصلاحگری در درون یک جامعه هست. اگر اینها بود ما آدم مهربان هستیم و اگر اینها را نداشته باشیم، ادای مهربانی در آوردن ره به جای نمیبرد. راجع به خصوص جوان پیامبر بزرگوار اسلام میفرماید ان احب الخلائق الی الله عز وجل، محبوب ترین مخلوقات خداوند در نزد خدای متعال شاب جوانی است که حدث السن، نوجوان تازه به سن جوانی رسیده، فی صورت حسنه. معمولا جوانها از تراوت برخوردار هست، از بشاشیت برخوردار هست، از زیبایی برخوردار هست. اما این بشاشیت، این زیبایی، این آراستگی خود را جعل شبابه و جماله فی طاعت یا فی طاعت الله، تمام اینها را در راه اطاعت خدا قرار داده باشند. این بالاترین ارزش برای یک جوان هست و یک جوانی که همه اینها را در طاعت خدا قرار بدهد، قطعا این جوان هم صالح هست، هم مصلح هست، هم خودش اصلاح شده، هم به اصلاحگری در درون جامعه میپردازد. مگر این گونه جوان است که ذالک الذی یباهی به الرحمن، خداوند با وجود این چنین جوان افتخار میکند. به کی افتخار میکنه؟ سر کی؟ سر ملائکه. ملائکه که هیچ گونه گناه نمیکند، همیشه در طاعت خداوند هست، شب و روز به ذکر خداوند مشغول هست، کار ملائکه ذکر گفتن هست. این چنین جوانی که جوانی، زیبایی، جمال، حسن، آراستگی، بشاشیت، همه اینها رو در راه اطاعت خدا صرف کند. مراقب چشمش باشد، مراقب زبانش باشد، مراقب گوشش باشد، مراقب دستش باشد، از همه اینها مراقبت کند و در اون مسیر کمالات حرکت کند، هم کمال الله و هم کمال العلم. امروز علم بسیار توسعه پیدا کرده، در این راستا باید جوانان حرکت کنند. جوانانی که این گونه شد، خداوند بر سر ملائکه فخر می‌فروشد. مگر شما میگین ما عبادت میکنیم، بیا این عبادت ببین. چرا؟ به خاطر اینکه اون هوا و هوس‌های نفسانی در درون ملائکه وجود ندارد. اونها به حال خدا را اطاعت میکنند. شیطان روی اونها نفوذ ندارد، هوا و هوس نیست، نفس اماره نیست، بقیه چیزها هم نیست. خب لذا اونها خیلی عبادت کردنش راحتند. اما کسی که شیاطین انسی، شیاطین جنی، شبهات، انواع و اقسام خطرات متوجه او هست، ولی در عین حال اون ارزش جوانیش را در راه درست استفاده میکنند. طاعت الله یعنی راه درست، طاعت الشیطان یعنی راه نادرست. شما که درس میخوانید طاعت الله هست، راه درست است. شما که یک حرفه و فن یاد میگیرید طاعت الله هست، راه درست هست. شما یک تجارت و یک بیزینس خوبی را میندازید طاعت الله هست، دستگیری از 4 نفر دیگه هم میکنید. شما که در یک درجه بالای علمی قرار میگیرید طاعت الله هست. همه اینها طاعت الله هست. عبادت خدا را میکنید طاعت الله هست. به سمت خدا نزدیک میشوید طاعت الله هست. همه اینها طاعت الله هست. لذا هست که خداوند متعال در ادامه میفرماید هذا عبدی حقا، این واقعا بنده من هست.
این است بنده من. خطاب به فرشتگان میگوید. و از طرف دیگر امام علی علیه السلام اینجا یک هشدار را هم مطرح میکنند. درست است که ما فعلا جوان هستیم، اون محاسبه اساسی را که باید داشته باشیم نداریم، اما امام علی علیه السلام میفرماید که شیطان لا یعرف فضل ما. دو چیز است که دانسته نمی شود ارزش دو چیزه که دانسته نمی شود مگر کی الا من فقدم ما، مگر زمان اونها را آدم از دست بدهد. اون زمان است که ارزش اونها را درک میکند. الشباب و العافیه، یکیش همین جوانی هست، دومش صحت و تندرستی هست. جوان معمولا از هر دو نعمت برخوردار است، هم از نعمت جوانی برخوردار است و هم از نعمت تندرستی برخوردار است. میگه تا زمانی که این دو تا نعمت را داریم قدرش را بدانیم. اما متاسفانه هر کسی که این دو تا نعمت را دارد قدرش را نمیداند. یک کسی که سالم هست ارزش این سلامتی خود را خیلی درک نمیتواند. وقتی که پایش میشکند، دستش میشکند و به سر بیماری میافتد، اون زمان است وای سلامتی کجای یادت بخیر. یا جوانی که در سن جوانی قرار دارد خیلی درک نمی کند، سر به هوا هست، اما یک زمان میبینیم که در حالت کهولت و کهنسالی قرار گرفت، در حالت میانسالی قرار گرفت. اون زمان است که نگاه جوانی یادت بخیر کجایی. به خصوص اون پیرمردایی که اعصاب دست حرکت میکنن بسیار به سختی از همین صوفه‌ای که اینجا هست بالا میآید، رازنه ها که میماند سر جایش. اون زمان است که این ارزش جوانی بسیار درک می شود و دانسته می شود.